سلام خدمت همه پرتو پارسی عزیز، در خدمتتون هستم با یه نکته مهم امنیتی. اخیراً باج افزارا توی شبکه اینترنت خیلی زیاد شدن و اگر شما کاربر کامپیوتر هستید ممکنه خدای نکرده با این قضیه مواجه بشید. باج افزار چیه؟ باج افزار همون ویروسه که میاد کل فایل ها رو قفل میکنه، اینکریپتش میکنه و برای اینکه مجددا شما بتونید به فایلاتون دسترسی پیدا بکنید هزینه هنگفت $1 رو ازتون درخواست میکنه که باز هم با پرداخت اون هزینه ممکنه هیچ تضمینی وجود نداره که به اطلاعاتتون مجددا دست پیدا کنید. حالا من یه دو راه خیلی ساده رو براتون آموزش میدم. شما ساده ترین حالت اینه که میتونید یه فایل بکاپ از نرم افزارتون بگیرید، یا حالا هر فایلی که مهمه، فایل اکسلی باشه، وردی باشه. حالا ما اینجا بحث حسابداری هست، در مورد حسابداری صحبت میکنیم. شما فایل بکاپی رو میگیرید از اطلاعاتتون، اون حالا مثلا داخل تلگرام برای خودتون ارسال میکنید توی واتساپ. حالا واتساپتون ابری نیست، خیلی ایمیل نیست باز، ولی مثلا برای تلگرام اگر ارسال کنید دیگه حالا هر زمان که نیاز باشه بهش دسترسی دارید. یه راه خیلی ساده ترش اینه که چیز کنید دیگه، اون فایل بکاپ رو برای خودتون ایمیلش کنید. حالا شما زمانی که گرفتن پشتیبان بزنید اون دوتا آدرس بکاپ رو میگیره. خیلی ساده به اون آدرسه میرید، اون فایل بکاپ رو زیپش میکنید که حجمش کم بشه. حالا میتونید هم زیپ نکنید و برای خودتون ایمیل میکنید. ایمیلتون رو باز میکنید روی سیستمتون، آدرس ایمیلتون رو میفرستید. حالا مثلا آدرس ایمیل ما ملی پرتو پارس هست. حالا شما هر آدرس ایمیلی که دارید، حالا تو سابجکتش هم میتونید مثلا برفرض، حالا اینا اجباری نیست، اختیاری است، میتونید بنویسید که مثلا بکاپ 25 اردیبهشت و اون فایل بکاپ رو خیلی ساده، حالا اگر زیپ شد کردید زیپ رو برای خودتون ارسال کنید، ارسال میکنید. اگر هم زیپ نکردید همون فایل بکاپ رو برای خودتون ارسالش میتونید بکنید و خب ترجیحاً اگر زیپش بکنید حجمش کمتر میشه و خیلی راحت تر است. یه راه دیگه اینه که از فضای ابری استفاده کنید. فضای ابری مثلا گوگل، فضای ابری مایکروسافت، اینها فضاهای ابری رایگانی هستن که تا 10 گیگ میتونید اونجا اطلاعات رو نگه دارید. حالا البته ایرانیش هم هست، حالا مثلا من ایرانیش راحت چون خیلی راحت تره بهتون یاد میدم، میتونید استفاده بکنید. میزنید ابر همراهی که یه فضای ابریه که همراه اول به صورت رایگان اخیراً در اختیار کاربراش قرار داده. تو گوگل سرچ که بکنید ابر همراهی، وارد سایت ابر همراهی میشید. من اینو کنسل میکنم که ارسال نشه و شماره موبایل خودتون رو وارد میکنید. اینجا یک کد براتون میاد، اون کدو که اومد وارد میکنید. بعد از اینکه کدو وارد کردید وارد این فضا میشید و توی بخش فایل های من میتونید بکاپاتون رو برای خودتون ارسال کنید. خیلی راحت میتونید اون فایل بکاپ رو بگیرید ارسال کنید برای خودتون. سرعتش هم خیلی خوبه، راحت هم هست. میتونید حالا از تلگرام هم استفاده کنید. حالا خیلی راه های مختلفی هست. پس شد ایمیل کنید برای خودتون، بعد از فضای ابری گوگل، فضای ابری مایکروسافت و فضای ابری همراه اول استفاده بکنید. حتما مجددا به صورت خلاصه بهتون میگم، یک، اول آنتی ویروس حتما روی سیستمتون داشته باشید. دو، حتما بکاپتون رو برای خودتون از یکی از این روش‌هایی که آموزش دادم ارسال کنید. موفق و پیروز باشید.